الو، شما زدین ماشین نازنین منو له کردین بعد برام شماره گذاشتین؟ بله ببخشید من عجله داشتم باید زود میرفتم. معذرت. شما خیلی بیخود کردی مرتی که آشغال. همین الان میای خسارت ماشین منو میدی یا خودم پیدات کنم پولت کنم؟ خانم آروم باشید. چشم من خدمتتون میرسم. همونجا تشریف دارین؟ بله همونجام. زود بیاین، من الاف شما نیستم ها. خانم سلام. سلام، ببخشید آقا شما بودین من باهاتون صحبت کردم؟ بله من بودم. ماشین تو خیلی خراب شده؟ نه اصلا مهم نیست، چیزیش نشده که خودم درستش میکنم. باشه ولی خب الان شما داشتین پشت گوشی منو پاره میکردین ها. من معذرت میخوام، عصبی بودم اون لحظه. اشکال نداره، حق میدم بهتون. فعلا شب بخیر. فقط اگه جسارت نیست من میتونم جهت جبران حرفای بدم یه ساعت دیگه شام دعوتتون کنم ببینیم همو. باشه اشکال نداره. بهم زنگ میزنین، شماره رو که داری. داش بیا دمت گرم. این ریموتای ماشینت، اینم عینکات. شیر یا روبا؟ شیر. نه تنها خسارت ندادم، شامم دعوتم کرد. چطور اون وقت؟ چون خوب میدونستم این جماعت ضعیف‌پوش ما فقط میتونن به بدبخت‌تر از خودشون ظلم کنن. تا چشش به ماشین افتاد، شل شد. خسارت نخواست. شامم دعوتم کرد. ببین رفیق، تو مملکتی که فقر و بیپولی بیاد، 2 قرونم داشته باشی میتونی پادشاهی کنی. منم فکر کنم شام دعوت شد. الو؟